how are you doing? Hope you are doing great and welcome to lesson 34 of 504 absolutely essential words in English with us, learn and enjoy. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 34 از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری زبان انگلیسی از مجموعه learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. لطفاً قبل از اینکه درس رو شروع کنیم دکمه سابسکرایب رو بزنید، حتما زنگوله کنارش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. یادتون نره کتاب دفتر قلمتون آماده باشه، می‌خوایم با هم 12 کلمه جدید و کاربردی دیگر رو یاد بگیریم. So, let's get started. Word number 1. Candidate, candidate, candidate. The stress is at the beginning of the first syllable. Means person who is proposed for some office or honor. معنی تحت لفظی کلمه این هست: شخصی که برای تصدی یا افتخاری پیشنهاد میشه. خب کاندیدیت شما رو به یاد چه کلمه‌ای میندازه؟ تو فارسی هم ما استفاده میکنیم کاندیدا یا نامزد، کسی که نامزد پستی میشه، نه نامزد کسی که میخواد عروسی کنه، نه، کسی که نامزد دریافت پست یا مقام یا افتخاری میشه. پس همون کاندیدیت، کاندیدا یا نامزد. Example A. We can have a maximum of 4 candidates for the office of president. یعنی ما حد اکثر میتوانیم 4 نامزد برای پست ریاست جمهوری داشته باشیم یا برای تصدی ریاست جمهوری داشته باشیم. For the office of president یعنی برای پست ریاست جمهوری. Example B. Each candidate for mayor seemed confident he would be victorious. خب victorious که داشتیم قبلا به معنی پیروز، confident هم که صفت هست به معنی مطمئن، با اعتماد به نفس. معنی جمله این هست، یعنی هر یک از نامزدهای پست شهرداری به نظر می رسید که از پیروزی خود مطمئن هستند. Example C. Derek Jeter is a candidate for baseball's Hall of Fame. خب Hall of Fame رو قبلا هم داشتیم. معمولا برای ورزش ها، رشته‌های ورزشی مختلفی تالار مشاهیر دارن. افراد پیشکسوت یا اونایی که افتخارآفرین بودن و اینجا حالا مدال هاشون، کاپای قهرمانی، عکساشون و چیزای دیگر رو اونجا نگهداری میکنن. میگه که درک جتر نامزد تالار مشاهیر بیسبال است. یعنی برای اینکه اسمش بره در اون تالار قرار بگیره نامزد یا کاندیدا شده. Word number 2. Precede, precede, precede. همونطور که میبینید stress is on the second syllable on C and we say precede و ای بعد از C به شکل کشیده داره تلفظ میشه. Means go before, come before, be higher in rank or importance. خب go before یعنی قبل از چیزی آمدن، قبل از چیزی به کار رفتن. come before پیش از چیزی آمدن، یا معنی سوم از نظر رتبه یا اهمیت بالاتر بودن، مقام بالاتری داشتن. Example A. Lyndon Johnson preceded Richard Nixon as president. خب لیندن جانسون و ریچارد نیکسون هر دو رئیس جمهور آمریکا بودن. میگه لیندن جانسون در مقام ریاست جمهوری قبل از ریچارد نیکسون قرار داشت. Example B. In a gallant gesture, Ronnie allowed Amanda's name to precede his in the program listing. خب gallant رو داشتیم، رفتار دلیرانه نسبت به خانوما. خب میگه که رانی با یک جستچر رفتار یا ژست میشه، با یک ژست یا با یک رفتار دلیرانه اجازه داد اسم آماندا در فهرست برنامه قبل از اسم او قرار گیرد. خب این اسم او کجا اومده؟ دقت کنید precede his. بعد از این کلمه his ما اینجا اسم نداریم. his اینجا possessive pronoun هست، ضمیر ملکی هست. قبلا گفتیم Amanda's name، اینجا دیگه name رو نیاوردیم، به جای اینکه بگیم Ronnie's name یا بگیم his name فقط گفتیم his. Amanda's name to precede his. اسم آماندا قبل از اسم او
قرار بگیرد. Example C. A prominent speaker preceded the ceremony of the granting of the diplomas. خب prominent رو داشتیم برجسته، قابل توجه، یعنی سخنران برجسته‌ای پیش از مراسم اعطای دیپلم ها یا مدارک تحصیلی سخنرانی کرد. جمله رو اگر بخوایم کلمه معنی کنیم، میگه یک prominent speaker، یک سخنران برجسته‌ای پیشی گرفت یا قبل از مراسم اعطای مدارک تحصیلی آمد. خب قبل از مدارک آمد یعنی چی؟ منظور اینه که سخنرانی کرد، یعنی کارش در قبل از اون جایگاه قرار گرفت. ceremony به معنی مراسم هست، granting something یعنی اعطا و دیپلوما همون دیپلم یا مدرک تحصیلی هست. Word number 3. Adolescent. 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 The stress is on L. Adolescent means growing up to a manhood or womanhood. Youthful, a person from about 13 to 22 years of age. خب growing up یعنی رشد کردن تا مرحله مرد شدن یا زن شدن، خانم شدن. در واقع معنی adolescent یعنی بالغ شدن. Youthful میشه نوجوانی. A person from about 13 to 22 years of age، کسی که بین 13 تا 22 سال سن داره، پس همون بلوغ میشه. Example A. In his adolescent years, the candidate claimed he had undergone many hardship. خب این the candidate claim که وسط جمله اومده رو ما باید بیاریم بذاریم اول. در فارسی ما وقتی میخوایم بپرسیم او گفت، او خندید، او با خنده گفت، او با گریه گفت، ادعا کرد، اینا همیشه اول جمله میاد که اینجا به این صورت باید معنی کنیم. یعنی نامزد انتخاباتی ادعا کرد که در دوران نوجوانیش یا در سالهای نوجوانیش سختی‌های زیادی را از سر گذرانده است یا متحمل سختی‌های زیادی شده است. Example B. There is a fiction abroad that every adolescent is opposed to tradition. خب فیکشن یعنی داستان. یک داستانی در خارج از کشور هست که یا داستانی در خارج از کشور وجود داره که میگه هر نوجوانی مخالف سنت هست. Example C. Our annual rock festival attracts thousands of adolescents. attract به معنی جذب کردن بود، annual هم سالانه، یعنی فستیوال سالانه موسیقی راک ما هزاران نوجوان را جذب می کند. بریم با هم کلمه شماره 4 رو مرور کنیم. Word number 4. coeducational. coeducational. خب این کلمه یه education توش داره، یعنی تحصیل. educational یعنی وابسته به تحصیل. coeducational استرس روی سی دومی هست. coeducational means having to do with educating both sexes in the same school. یعنی مربوط به تحصیل یا آموزش هر دو جنس در یک مدرسه. در واقع coeducational به معنی مختلط هست، مثل مدارس مختلط، دانشگاه مختلط، ادارات مختلط. Example A. There has been a massive shift to coeducational schools. massive یعنی انبوه، خیلی وسیع، گسترده. shift به معنی تغییر یا انتقال. اینجا میتونیم بگیم تغییر وسیعی به سمت مدارس مختلط به وجود آمده است. یعنی اکثر مدارس دارن از مونوسکشوال تبدیل میشن به مدارس مختلط. Example B. Coeducational institutions once thought to have a disruptive effect have been found to be beneficial. institution یعنی سازمان هایی که مؤسسات آموزشی که زمانی تصور میشد، مؤسسات آموزشی مختلط که زمانی تصور میشد تأثیر مخربی دارند، تأثیر مختل کننده‌ای دارند،
مشخص شده که سودمند هستن، یعنی برخلاف تصور قدیم که در گذشته فکر میکردن اگر مدارس مختلط نباشن بهتره یا مؤسسات آموزشی، الان مشخص شده که مدارس یا مؤسسات آموزشی مختلف سودمند و مفید هستن، بازدهی بیشتری دارن. Example C. In choosing a college, Ned leans toward schools that are coeducational. فاعل جمله ند هست، اول معنی میکنیم. ند برای انتخاب کالج یا برای انتخاب دانشگاه به دانشکده های گرایش دارد که مختلط هستن. lean toward یعنی به سمت اونا تمایل داره یا گرایش داره. Word number 5. Radical. Radical. Radical means going to the root, fundamental, extreme, person with extreme opinions. خب radical going to the root یعنی تا ریشه پیش رفتن. fundamental بنیادی. extreme یعنی افراطی، بی نهایت یعنی افراطی. person with extreme opinions شخصی با عقاید افراطی. پس رادیکال در کل به معنی افراطی میشه، هم نظرات و عقاید هم خود شخصی که این نظرات و عقاید رو داره. Example A. The tendency to be vicious and cruel is a radical fault. The tendency to be vicious and cruel is a radical fault. tendency به معنی تمایل هست. vicious یعنی شرور، تبهکار، یعنی گرایش یا تمایل به شرارت، گرایش یا تمایل به تبهکاری و ظلم یک ایراد بنیادی است. fault یعنی اشکال، اشتباه، ایراد بنیادی است. Example B. We observe that the interest in radical views is beginning to subside. خب subside رو قبلا داشتیم به معنی فروکش کردن، کاهش یافتن. یعنی مشاهده می‌کنیم که تمایل به دیدگاه‌های افراطی در حال فروکش کردن است، در حال کم شدن است، رو به افول است. مشاهده می‌کنیم که علاقه به نگرش‌ها یا دیدگاه‌های افراطی یا بنیادی رو به افول است. Example C. Because Richard was a radical, the Conservative Party would not accept him as a candidate. یعنی از اونجایی که یا به دلیل اینکه ریچارد یک شخص افراطی بود، the Conservative Party اینجا به معنی حزب هست. در متون سیاسی پارتی به عنوان حزب یا جناح به کار میره. Conservative یعنی محافظه‌کار. از اونجایی که ریچارد یک فرد افراطی بود، حزب محافظه‌کار او را به عنوان نامزد نپذیرفت. Word number 6. Spontaneous. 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 The stress is on T sound. Means of one's free will. Natural. On the spur of the moment without rehearsal. خب spontaneous معنی اولش of one's own free will یعنی با میل شخصی فرد، با میل شخصی یک شخص. natural که میشه طبیعی. on the spur of the moment یعنی لحظه. on the spur of the moment یعنی بداهه، فی‌البداهه، یعنی در همون لحظه اتفاق میفته، یهو اتفاق میفته. and last one means without rehearsal بدون تمرین. باز بدون تمرین هم همون معنی بداهه میده. Example A. The vast crowd burst into spontaneous cheering at the skillful play. خب vast یعنی وسیع، اینجا میتونیم انبوه معنیش کنیم. یعنی جمعیت انبوه به خاطر نمایش ماهرانه ناخودآگاه فریاد شادی سر داد، غیر ارادی. میتونیم برای spontaneous معنی automatically رو بگیم، یعنی به طور ناخودآگاه و غیر ارادی، چیزی که خود به خود اتفاق میفته. Example B. Be cautious with these oily rags because they can break into spontaneous flame. خب cautious رو که داشتیم یعنی محتاط. Be cautious یعنی احتیاط کن، محتاط باش. With these oily rags. خب rag به معنی پارچه، oily پارچه روغنی. یعنی مراقب کهنه‌های روغنی باش
چون میتونن هر لحظه به خودی خود آتیش بگیرن. مراقب یا مواظب کهنه‌های روغنی باش چون میتونن به خودی خود آتیش بگیرن. Example C. William's spontaneous resentment at the mention of his sister was noted by the observant teacher. خب این جمله همونطور که میبینید جمله مجهول هست. was noted by the teacher. توی جمله by phrase داریم، یعنی توسط معلم حالا چی شد؟ مشاهده شد، یا معلم در واقع به اون توجه کرد یا اونو دید. پس ما میتونیم جمله رو در فارسی همونطور که بارها اینو تکرار کردم به شکل جمله معلوم معنی کنیم و اینطور بگیم که معلم هوشیار متوجه نفرت ذاتی ویلیام از ذکر نام خواهرش شد. خب resentment به معنی تنفر یا نفرت میشد و spontaneous رو اینجا طبیعی یا ذاتی میگیم، یعنی چیزی که در درون اون شخص وجود داره. خب این هم از کلمه ششممون. بریم سراغ 3 تا کلمه بعدی. Word number 7. Skim. Skim. Skim means remove from the top. Move lightly over. Glide along. Read hastily or carelessly. خب کلمه اسکیم معنی های مختلفی داره. دوستانی که reading comprehension تمرین میکنن ممکنه که تکنیک های اسکیمینگ، اسکنینگ رو شنیده باشن، ولی اینجا چند تا معنی دیگه هم برای اسکیم داریم. اولین معنی remove from the top یعنی از بالا برداشتن، از روی چیزی برداشتن. Move lightly over something یعنی به طور ملایم از روی چیزی یا روی چیزی حرکت کردن. معنی دیگهش glide along روی چیزی سر خوردن. و معنی آخر read hastily or carelessly یعنی شتاب زده یا با بی‌دقتی خواندن، یعنی یک مرور فوری کردن، یعنی نظری انداختن. Example A. This soup will be more nourishing if you skim off the fat. یعنی این سوپ خیلی مغذی‌تر خواهد بود اگر چربی روی اون رو جمع کنید یا بردارید. Example B. I caught a glimpse of Mark and Marge skimming over the ice. یعنی من نگاهی به مارک و مارج که روی یخ سر می‌خوردند انداختم. Example C. Detective Corby, assigned to the homicide, was skimming through the victim's book of address. خب کاراگاه کوربی که مأمور بررسی قتل بود، homicide به معنی قتل خانگی، جنایت خانگی. کارگاه کوربی که مأمور بررسی قتل بود، نگاهی اجمالی یا نگاهی گذرا به دفتر تلفن مقتول انداخت. victim به معنی مقتول یا قربانی هست. book of address هم دفتر تلفن میشه. Word number 8. Vaccinate. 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 The stress is at the beginning. خب این کلمه رو این روزا خیلی ما شنیدیم. Vaccinate means inoculate with vaccine as a protection against smallpox and other diseases. Inoculate یعنی مسون ساختن، مسون سازی. مسون ساختن با واکسن، واکسین همون واکسن هست. As a protection به عنوان پیشگیری در مقابل smallpox میشه آبله و بیماری های دیگه other diseases. خب پس vaccinate در مفهوم کلی اگر بخوایم یه فعل برش بگیریم یعنی واکسینه کردن، واکسن زدن. Example A. There has been a radical decline in polio since doctors began to vaccinate children with the Salk vaccine. خب radical گفتیم که به معنی چی هست؟ اساسی، بنیادی. پولیو رو در درس‌های قبل داشتیم، مخفف اسم بیماری فلج اطفال بود. یعنی از زمانی که پزشکان واکسینه کردن کودکان را با واکسن سالک شروع کرده اند، در ابتلا به فلج اطفال کاهش اساسی صورت گرفته است. Example B.
The general population has accepted the need to vaccinate children against the once dreaded disease. خب the general population یعنی عامه مردم، بیشتر مردم، عموم جمعیت همون عامه مردم میشه دیگه. عامه مردم نیاز به واکسینه کردن کودکان در برابر بیماری‌های سابقاً خطرناک را پذیرفتند. خب سابقاً از کجا اومد؟ once dreaded. once یعنی زمانی خطرناک بودند که ما میگیم سابقاً خطرناک، به عنوان صفت برای دیزیز در نظر میگیریم. Example C. Numerous examples persist of people who have neglected to have their infant vaccinated. Numerous یعنی متعدد. persist به معنی مقاومت و پافشاری بود، اما اینجا به معنی وجود داشتن و دوام آوردن هم هست. یعنی نمونه های زیادی از افرادی وجود دارد که در واکسینه کردن اطفال خود غفلت کردند. infant به معنی کودک تازه متولد شده یا نوزاد هست. Word number 9. Untidy. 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 خب tidy میشه تمیز مرتب. Untidy پیشوند of negation هست، منفیش میکنه. Means not neat, not in order. یعنی نامرتب و آشفته. چیزی که not in order، untidy هم که آشفته و نامرتب، باز هر دو معنی نامرتب میده. Example A. The bachelor's quarters were most untidy. The bachelor's quarters were most untidy. یعنی محل زندگی مرد مجرد بسیار نامرتب بود. Example B. We must start a cleanup campaign to keep the campus from being so untidy. خب کمپین به معنی کارزار، اینجا میتونیم جنبش بگیم. یعنی ما باید یک جنبش پاکسازی ایجاد کنیم تا از نامرتب بودن محوطه دانشگاه جلوگیری کنیم. Example C. Finding the house in such an untidy condition baffled us. خب find یعنی پیدا کردن، ولی find the house in a condition یعنی خونه رو اینطوری دیدن. یعنی دیدن خانه در چنین وضعیت نامرتبی ما رو مبهوت کرد. این هم از کلمه شماره 9. Word number 10. Utensil. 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 As you see, a stress is on T sound. Means container or tool used for practical purposes. خب container یعنی ظرف، tool یعنی وسیله، ابزار. وسیله یا ابزاری که برای اهداف کاربردی ازش استفاده میشه یا به کار میره. Example A. Several utensils were untidily tossed about the kitchen. چندین وسیله یا چند تا از وسایل خانه به طور نامنظمی دور تا دور آشپزخانه پرتاب شده بود. tossed به معنی انداختن و اینجا داریم were tossed، پرتاب شده بودن، یعنی یکی اونا رو انداخته بود. Example B. Edward's baggage contained all the utensils he would need on the camping trip. خب baggage به معنی اساسیه، باربندیل. یعنی اساسیه ادوارد شامل تمام وسایلی بود که او برای اردو نیاز داشت. کمپینگ تریپ یعنی سفری که توش کمپ میکنیم، حالا ما همون اردو معنیش میکنیم. Example C. Some people are so old-fashioned that they reject the use of any modern utensil. یعنی بعضی از افراد انقدر old fashioned هستن، انقدر قدیمی هستند که استفاده از هر وسیله مدرنی رو رد میکنن. Word number 11. Sensitive. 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 The stress is at the beginning. Receiving impressions readily یعنی به راحتی برداشت ها رو، impression ها رو دریافت میکنه. در واقع sensitive اینجا adjective هست دیگه. Easily affected or influenced به راحتی تحت تأثیر قرار میگیره. Easily hurt or offended به راحتی آسیب میبینه.
یا ناراحت میشه. خب در کل معنی sensitive با همه این توضیحاتی که میبینید میتونیم حساس معنیش کنیم. کسی یا چیزی که حساس هست. Example A. The eye is sensitive to light. چشم به نور حساس است. Example B. From the experiment, we may conclude that mercury in the thermometer is sensitive to changes in temperature. Experiment یعنی آزمایش. mercury به معنی جیوه هست. thermometer دماسنج. خب و conclude یعنی نتیجه گرفتن. میگه که از آزمایش میتونیم نتیجه بگیریم که جیوه درون دماسنج نسبت به تغییرات دما حساس است. Example C. James is sensitive about his wretched handwriting. یعنی جیمز نسبت به دستخط بد خود حساس است. And the last word of today's lesson, number 12, is temperate. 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 The stress is at the beginning, means not very hot and not very cold. Moderate. خب نه خیلی گرم نه خیلی سرد. پس یعنی میشه چی؟ معتدل. Moderate. Example A. The United States is mostly in the north temperate zone. یعنی ایالات متحده بیشتر در زون میشه منطقه معتدل شمالی قرار دارد یا بیشترین بخش ایالات متحده در منطقه معتدل شمالی قرار دارد. Example B. All students received the appeal to be temperate and not to jump to conclusion in judging the new grading system. یعنی تمام دانش آموزان درخواستی رو دریافت کردن. حالا میتونیم به این شکل بگیم که از تمام دانش آموزان درخواست شد که آرام باشند و در مورد سیستم نمره دهی جدید زود نتیجه گیری نکنند. Do not jump in conclusion یعنی زود فوری نتیجه نگیرند. And the last example of today's lesson. Mrs. Rollins commended her class for their temperate attitude when she announced the extra assignment. یعنی خانم کالینز کلاسش رو یا دانش آموزانش رو تحسین کرد for their temperate attitude به خاطر رفتار آرومشون. معتدل دیگه برای رفتار نمیگیم، میگیم رفتار آرومشون زمانی که او تکلیف اضافی رو اعلام کرد. جمله رو اگر بخوایم مرتب کنیم اینطور میتونیم بگیم خانم رولینز شاگردان کلاسش رو به خاطر برخورد آرامشون هنگام اعلام تکالیف اضافی تحسین کرد. این هم از 12 کلمه امروز. بریم با هم کاربرد این کلمات رو در بخش Words in Use ببینیم. The title of today's reading is A Course for Parents. A course entitled The Responsibilities of Parenthood sounds as if it should be offered to students who are immediate candidates for parenthood. Not according to Dr. Salk, who feels that teaching children about parenthood should precede the adolescent years. Dr. Salk of the New York Hospital teaches a volunteer coeducational class of junior high school youngsters what it means to be a parent. He does not lecture or present radical views. Rather, he conducts spontaneous discussions by encouraging students to imagine that they are parents and asking them such questions as, what would you do if you found your child smoking? Or, how would you prepare your child for the first day of school? The lessons skim over such topics as the need to vaccinate children against diseases or to teach them not to be untidy or to use utensils properly. The class is more concerned with preparing students emotionally to become better parents someday and with making children sensitive
to the responsibilities of parenthood. The class members often express temperate and mature views. One girl said she would not approve of having a nurse bring up her child. Another felt that money earned through babysitting or other jobs should be shared with parents. When asked how his students rate, Dr. Salk retained a hopeful outlook. They are ready for this information, he declared. I think they'll be honest parents. این هم از متن امروزمون. فراموش نکنید که تمرین‌های آخر درس رو با استفاده از کلماتی که امروز یاد گرفتیم حتما حل کنید تا درس کاملا براتون ملموس بشه، جا بیفته و ملکه ذهنتون بشه. خب دوستان، درس 34 هم به پایان رسید. امیدوارم که از درس استفاده لازم رو کرده باشید. حتما تمرین ها رو حل کنید. متن ریدینگ رو با صدای بلند چندین و چند بار بخونید و تکرار کنید و یادتون نره ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید و منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.